سلام! این قسمت خودم خیلی براش هیجان دارم چون کلی اطلاعات مفید داره. کتاب 4 هستیم از English Vocabulary in Use برای ادوانس و دانش آموزای پیشرفته. میتونم بگم که متوسط به بالا و پیشرفته میتونن ازش خیلی نفع ببرن. یک سری اطلاعات کلی داریم در مورد اینکه مقاله چیه، نمیدونم مثلا انشا چیه، چطور بنویسیم و یه سری قاعده های کلی که بسیار مؤثرن و ما توی دانشگاه هم اینا رو میخونیم هم درس میدادیم. پس بریم سراغشون ببینیم چی هستن. خب اول از همه میبینیم که نوشته Cramming for Success Study and Academic Work. خوبی اینجا اینه که این تکستی که میبینیم همه کلماتی که نمیدونیم رو اومده برامون معنی انگلیسیش رو نوشته. ولی حالا قبل از اینکه بریم من کرم رو بگم. کرم در واقع فعلی هستش که استفاده میکنیم موقعی که میخوایم بگیم مثلا شب امتحان درس خوندم یا دقیقه 90 درس خوندم برای امتحان. اینکه توی مدت زمان کمی قبل از امتحان بشینیم کلی مطلب بخونی براش. So here we have the exact text we're gonna refer to. Before an exam, some students cram for it. Study in a very concentrated way for a short time. که خیلی متمرکزانه توی یه زمان کمی بشینن درس بخونن. دقیقا معنی کرم میشه. مثلا اگر که امتحان داشتی میخواستی به یکی بگی که همین شب امتحان خوندم، خیلی خوندم و اینا، میگی I crammed for the exam. Even if you're a genius, you'll have to do some revision. Genius اینجا نوشته که an exceptionally clever person، یعنی اگر دیگه نابغه هم باشی یه مقدار باید مرور بکنی. اینجا revision به معنی مرور کردن روی درس هست. Do some revision. If the exam happens every year, you can revise by looking at past papers. میگه اگه این امتحانیه که هر سال پیش میاد میتونی به مطلبای در واقع امتحانات سال گذشتهش نگاه کنی. So exam papers from previous years. اینکه امتحانایی که سال قبلش گرفته شده. مثل کنکور خودمون که مثلا میتونستیم مال سال قبلش رو حل کنیم. Some things can be memorized or learned off by heart. پس میگه که بعضی چیزا میتونی ممورایزشون کنی، یعنی حفظشون کنی، یا که با قلبت یاد بگیری. So learn or learn off یعنی اینکه از صمیم قلبت یاد بگیری و در واقع به جای حفظ کردن بیشتر یادش گرفته باشی. But rote learning is not sufficient for most subjects. Rote learning چیه؟ Learning purely by repetition. اینکه فقط از طریق حفظ کردن و در واقع تکرار زیاد یاد گرفته باشی فقط. میگه که برای خیلی از سابجکت ها و خیلی درس ها این روش جواب نمیده. rote learning جواب نمیده. It is also possible to use mnemonics. mnemonics توجه کنین چطور نوشته میشه و چطور خونده میشه. اونجا میبینین که برامون هم حتی نوشته. mnemonics, it means tricks that help you remember something. For example, I before E except after C is a mnemonic for English spelling. این یه در واقع مثال آورده. ولی mnemonics یعنی همین راهکارهایی که شما استفاده میکنی برای خودت، یه قانونایی رو میسازی و اینا که چیزی رو یادت بمونه. So use mnemonics. یا یکی دیگه ساخته به تو میگه تو اون راهکارا رو استفاده میکنی تا یه سری چیزا یادت بمونه. However, all things considered, the best idea is to bury yourself in your books and to study intensively until you know the subject inside out. Bury yourself in your books یعنی spend the maximum time studying. یعنی که بیشترین حدی که میتونی و بذاری و درس بخونی. پس میگه بهترین راه حل اینه که تا جایی که میتونی خودتو توی این درس ها غرق کنی و تا جایی که میشه بخونی. و همچنین intense یعنی خیلی سخت و زیاد. حالا intensively in a very focused way یعنی خیلی سخت و همچین متمرکز بشینی درس بخونیم. Until you know the subject inside out یعنی دیگه کاملا بدونی بیرونش و داخلش و همه چیز چه خبره. So know it completely کاملا بدونی. در مورد تکستی که اینجا نوشته شده ما کلی کلمه الان یاد گرفتیم. میخوام ازتون که روی فلش کارت بنویسین لطفاً، معنی انگلیسیش هم بنویسین، جمله هم باش بسازین و هم این خیلی میتونه کمکتون کنه کلمات رو یاد بگیرین. یه آنالیزی هم تو تکست بکنین ببینید چقدر قشنگ تاپیک سنترز گذاشته. قشنگ نوشته که قرار این متن یا این پاراگراف راجع به چی باشه.
بعد همه ایده ها به هم مربوطن. اگر چیزی میخواد چیزی رو نقص کنه از but however استفاده میکنه و آخرش هم یه حالت کانکلوژن مانندی داره، اینکه همه این نکته‌ای که گفته بود و یه جورایی اصل مطلب رو دوباره رسونده، این که باید حسابی بخونی تا بتونی کاملا درس رو متوجه بشی. حالا توی قسمت B یه اطلاعات خیلی خوبی داریم، اونم اینه که میخواد اکادمیک رایتینگ رو به همون معرفی کنه، اینکه چه نوع اکادمیک رایتینگ هایی داریم. اکادمیک یعنی آکادمیک، مربوط به دانشگاه و در واقع تحصیلات عالی. حالا composition یه چیزی مثل انشا میمونه، کوتاهه. could be just 50 to 100 words, often used for schoolwork. این که مثلا یک انشایی باید بنویسی برای مدرسه است. اینجا مدرسه از سکول میتونه هم مدرسه باشه، هم دانشگاه و اینا رو هم بهش میگیم سکول. essay در واقع طولانی تره، حالت مقاله داره، میتونه از چند صفحه شروع بشه تا مثلا چند صد صفحه. Longer than a composition, more serious, hundreds or thousands of words. میتونه چند صد تا چندین هزار کلمه باشه. Assignment تکلیفه. A long essay, often part of a course, usually thousands of words. این که مثلا یک چیزی شما باید بنویسی حالت تکلیف ماننده، اما حتی از essay طولانی تر و چندین هزار کلمه است. البته assignment برای یه جور دیگه هم استفادهش میکنیم. تو مدرسه مثلا به بچه ها میگیم این this is your homework assignment، یه جورایی یعنی تکلیف خونتونه، پس اینطوری هم میشه ازش استفاده کرد. Project like an assignment but emphasis on students own material and topic. توی پروژه مثل همون assignment میمونه ولی یکم کار genuine تر و اصلی تر میشه، یعنی بیشتر به خود دانش آموز مربوطه. اینکه مثلا یه کاری رو، یه تاپیکی رو مشخص میکنه، یه کاری از خودش ارائه میده توی اون کاره و باید یک یا چیزی درست کنه، یا اگر که یک کاری رو ارائه میده بیشتر از سمت خودش و اطلاعاتی باشه که خودش به دست میاره. Portfolio که خیلی مهمه. A collection of individual pieces of work. مثلا بعضی از کورس ها، بعضی از کلاس ها هستن که شما پورتفولیو باید داشته باشی آخرش. مثلا اول کورس بهت میگن که یه اسی، یه پرزنتیشن، یه پراجکت میشه پورتفولیوی شما و نمرتون بر اساس این ستا و در واقع کل این پورتفولیو هست. پس پورتفولیو جمع چند تا کار نوشتاریه. حالا فکر نمی کنم لزوما نوشتاری هم باشه، میتونه غیر نوشتاری هم باشه، اما بیشتر حالت نوشتنی داره. May include drawings and other examples of creative work as well as writing. پس میتونه حالت نقاشی و این چیزا هم توش دخیل باشه. Dissertation and thesis که میتونه یه ذره با هم قاطی بشه، اما dissertation بیشتر برای مستر دیگری هست، یعنی وقتی که فوق لیسانس میگیری، پایان نامه فوق لیسانسه. thesis پایان نامه PhD. So dissertation is a long research-based work, perhaps 10 to 15,000 words for a degree or diploma. پس در واقع ریسرچ، یه ریسرچی شما انجام میدی، بعد میای اینو به عنوان پایان نامه فوق لیسانست ارائه میدی. Thesis is a very long original research-based work, perhaps 80 to 100,000 words for a higher degree like PhD. پس در واقع خیلی طولانی تره. ریسرچ بیس مثل همون thesis، مثل dissertation، اوریجینال تره چون باز هم کارتو خاص‌تر و چی میگن همچین واقعی تر میشه، چون به هر حال داری PhD میگیری و برای اون هستش. حالا بریم سراغ یک سری کلمات خیلی مفید دیگه. بهتون پیشنهاد میکنم اگر حس میکنین که لود زیادی داره بهتون وارد میشه و الان زیاد دارین کلمه یاد میگیرین، همینجا پاز کنین، بقیه ویدیو رو بعداً ببینین. اما اگر اوکیه، let's go. It's a good idea to start with a mind map when preparing an essay. Mind map عکسش رو براتون میذارم، یه حالت نقشه اینه که چی به چی ربط داره و اینطوری باش یاد میگیرن. Always write a first draft before writing up the final version. که همیشه یه چک نویس اولیه داشته باشین قبل از اینکه کل کار رو تموم کنین، فاینال ورژنش رو بنویسین.
Your essay should be all your own work. اینجا میخوایم راجع به plagiarism صحبت کنیم. plagiarism یک موضوع بسیار اساسی حداقل راجع به آمریکا هست که اونم سرقت ادبیه و خیلی مهمه. یعنی اگر که یک سرقت ادبی گزارش بشه به دانشگاه یا به مدرسه یا به یه جایی توی یه کاری که تو پابلیش کردی، یا حتی من میدیدم بعضی استادا انقدر سختگیر بودن میگفتن اگه کار کلاستون ما 3 بار ببینیم که شما پلیجریزم انجام دادین، ریپورتتون میکنیم به دانشگاه و شما میتونی از دانشگاه اخراج بشی. و استادهایی که بعدن یهو در میاد که یه مقالهشون یه ذره پلیجریزم داشته، یه ذره سرقت ادبی داشته، بدون اینکه قوانین رو رعایت کرده باشن، بدون اینکه اسم اون نفر اصلی آورده باشن، میتونن کل کریرشون رو از دست بدن. یعنی their career will be ruined. پس خیلی مهمه، خیلی. من یه دوستی داشتم که نمیدونم این ویدیو رو ببینه یا نه، که برای یکی از کارهای دانشگاهمون تو ایران کل کار رو کپی پیست از یک کس دیگه انجام داد، کل کارو. و خب استادمون میشناخت، میدونست و گفتش که قطعا این کلمات تو نیست و اینا رو ننوشتی و اینا. بعد اون استاد خودش از آمریکا اومده بود، میگفت اگه تو آمریکا بودی الان ریپورت شده بودی. خلاصه پس خیلی مهمه. Plagiarism is a very serious offense in colleges and universities. It is an increasing problem because it is so easy to cut and paste from materials available on the internet. میگه انقدر راحت شده چون راحت شما از اینترنت کپی پیست میکنی و خب خیلی زیاد شده. And students have to sign a plagiarism form to say that the work they are handling is all their own and that they acknowledge any sources they have used. باید همه سورس ها و همه منبع هایی که استفاده کردی رو ذکر کنی و بهشون اعتبار بدی و یه جوره حالت قدردانی ازشون کنی. There is usually a deadline. همیشه یه موعد مقرری وجود داره که باید این اسای رو تحویل بدی. After the essay is submitted, پس در واقع وقتی شما میفرستی اسای رو، حتی شده آنلاین، که در واقع فعلی که براش استفاده میکنی submit هست. مثلا submit a paper, submit a essay, submit an essay. It will be assessed, ارزیابی میشه. So assessment میشه مثلا ارزیابی و assess یعنی ارزیابی کردن. It will be assessed and usually you can get feedback. Feedback یعنی همون کامنت میذارن روی کارت، اینکه بهت میگن چیش خوب بود، چیش بد بود، چه کار کن بهتر شه. و همونطور که میبینید it will be assessed از پسیو استفاده کرده، چون ما نمیدونیم کی حالا قرار اسس کنه، اصلا این چیه قضیهش. فقط میدونیم که قرار ارزیابی بشه. و اگر میخواین راجع به پسیو هم بیشتر بدونین حتما ویدیوش رو ببینید. خلاصه معنی همین کلماتی که گفتم به انگلیسی پایین نوشته. دوباره فلش کارتش رو درست کنید. سراغ قسمت C. Aspects of higher academic study. University academics carry out research and are expected to read academic journals, which publish papers, articles on specialized subjects. حالا داره راجع به آدمایی که تو یونیورسیتی درس میخونن میگه اینا دانشجوها باید ریسرچ انجام بدن. So carry out در واقع خیلی حالت فرمال do هست. Do research or carry out research. و حتما باید ژورنال های آکادمیک و دانشگاهی بخونن و همچنین باید مقاله پابلیش کنن. پس باید این اطلاعاتشون رو به بقیه هم بدن. If a library does not have a copy of a book or a journal, you may be able to access it online or you can usually get it through an interlibrary loan. اینجا خیلی مطلب مهمیه چون ما هم تو دانشگاه داشتیمش. اینطوریه که شما اگر یه کتابی رو به دستتون نمیرسه یا نمیتونین کپیشو پیدا کنین یا میتونین خب آنلاین پیدا کنین، access یعنی دسترسی داشتن، access it online، یا اینکه interlibrary loan یعنی وام. خب اینجا منظور اینه که مثلا بعضی وقتا هستن بعضی دانشگاه ها با هم دیگه یه حالت شبکه دارن. مثلا دانشگاه ما هم داشت که وقتی یه کتابی می‌خواستی درخواست میدادی آنلاین، بعد اگه تو خود دانشگاه نبود از یه دانشگاه دیگه وام میگرفتن به صورت مجانی، یعنی برای ما مجانی میشد و کتابو برامون از اون دانشگاه می آوردن، حالا به همون یه در واقع مدت معین میدادن که ازش استفاده کنیم و بعد باید برش میگردوندیم.
اینطوری شما به سورس‌های متفاوت دسترسی دارید. Open educational resources are particularly convenient for many students. Open educational resources در واقع همین اطلاعات آنلاین هست که فری هم باشن، شما راحت بتونید دسترسی داشته باشید. Convenient یعنی راحت و قابل دسترس. Academic study can be very demanding. درس خوندن توی دانشگاه و آکادمیک خیلی میتونه سخت باشه. Demanding. And some students drop out یعنی که در واقع نمیرن دیگه دانشگاه و درس و دانشگاه رو ول میکنن. But the majority survive till finals and become well-qualified members of their future professions. میگم اما بیشترشون دووم میارن، دووم میارن و تا فاینال، تا امتحانات تا فاینال. So last exams before the end of a college or university course. و میشن عضوهای خیلی در واقع خوب اون شغل و پروفشن خودشون. So well qualified means with the right formal qualifications یعنی صلاحیت دارن. خیلی خوب، کلی کلمه امروز یاد گرفتیم در این مورد. حالا بریم سراغ در واقع اکسرسایزش. من بهتون صفحات رو نشون میدم، خودتون متوجه میشین چه خبره. اسکرین شات بگیرین اگر میخواین و در واقع انجام بدین، جواب بدین. بریم ببینیمشون. خب همونطور که میبینید این میگه correct the wrong usage of words to do with written work in these sentences. این جملات رو بخونین، یه اشتباهی توشون وجود داره خط بزنین و درستش کنین. در مورد کلماتی هست که خوندیم و توضیحاتشون. برای بعدی نوشته rewrite this text using words and phrases from the opposite page instead of the underlined word. خیلی در واقع خوب هست. اینه که یه متنی نوشته و از شما میخواد که به جای اون چیزایی که زیرش خط کشیده کلماتی رو استفاده کنید که صفحه قبل یاد گرفتیم. مثلا when I'm studying in a very focused way میشه چی؟ cram. پس خط بزنیم، کلماتی که یاد گرفتین رو بنویسیم. بعدی answer the questions. What do we call the first attempt at writing something? For example, an essay. We call it a draft. First draft. پس همه اطلاعات رو صفحه قبل یاد گرفتیم. و آخری choose the best word from the opposite page to complete these sentences. حالا جای خالی داریم. If you quote an article in an essay, you must blank your source giving details of author and title. You must acknowledge, you must cite your source giving details of author and title. پس بعد اسم نویسنده و اسم اون کتاب و اینا رو بیارین. قانون سایتیشن رو هم حتما راجع بهش اطلاعات کسب کنین و امیدوارم که مشکل در مورد پلیجریزم هیچ وقت نداشته باشین. خلاصه اینم درس امروزمون. خیلی من خودم دوست داشتم چون خیلی اطلاعات مفید لامصب توش بود و میدونین که تا قسمت بعدی فعلا